بانو فرزانه کابلی، رقصنده و بازیگر، در 12 اردیبهشت سال 1328 در تهران متولد شد. پدر و مادرش هر دو نوازنده بودند و او از کودکی علاقه‌مند رقص و باله بود. کابلی دوره باله را در وزارت فرهنگ و هنر گذراند و در هنرستان ملی فولکلور ایران با گرایش رقص‌های ملی و محلی آموزش دید. فرزانه کابلی از شاگردان رابرت دووارن، رقصنده بلژیکی بریتانیایی است که بیش از 11 سال در ایران زندگی کرد و رقص‌های محلی ایران را گرد آورد. کابلی از جمله رقصندگان انجمن باله ملی ایران در ابتدای تأسیس تالار رودکی بود. او به همراه گروه 5 نفره رقص‌های محلی برای اجرا در مراسم جشن‌های 2500 ساله انتخاب شد و آنجا به صورت سولو یا تک نفره رقصید. او در زمینه رقص‌هایی مانند شوشتری، تربت جام، بجنوردی، آذری، کردی، گیلانی و بلوچی، همچنین رقص‌های کلاسیکی چون هفت پیکر نظامی، چهل ستون و ضرب و زنگوله تخصص دارد. فرزانه کابلی تا سال 1357 به استخدام وزارت فرهنگ و هنر و اداره تئاتر درآمد. اولین بازی تئاتری او در نمایش همه پسران من اثر آرتور میلر به کارگردانی اکبر زنجانپور بود. او در بیش از 30 فیلم و سریال و بیش از 25 نمایش صحنه‌ای از جمله شاهزاده و گدا، آهسته با گل سرخ، آمیز قلمدون، خانومچه و مهتابی و تانگوی تخم مرغ داغ به عنوان بازیگر و رقص پرداز به ایفای نقش پرداخته است. از به یاد ماندنی ترین نقش آفرینی های فرزانه کابلی در نقش مادر علی کوچولو در سریال کودکانه‌ای به همین نام بود. کابلی بعد از انقلاب علاوه بر طراحی رقص آثار مختلف به تدریس هنر باله و رقصندگی مشغول بوده است. بانو فرزانه کابلی این روزها همچنان در حال و هوای هنر رقص و تئاتر نفس می‌کشد.